شاء الله. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. هدیه پیشگاه آقا بقیت الله العظم ارواحنا فدا. زمان بدان در رو تمام شده است. عملیات جلی که موشک نقطه زن خیبر با رمز یا فاطمه الزهرا، یا فاطمه الزهرا، یا فاطمه الزهرا، شمارش معکوس 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1